سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با بزرگی پروستات پاسخگوی سوالات زیر باشیم. بهترین نوشیدنی برای بزرگ شدن پروستات چیست؟ آیا با بزرگ شدن پروستات میتوان عمر طولانی داشت؟ چه مدت طول میکشه تا پروستات بزرگ شده کاهش یابد؟ آیا زنجبیل برای پروستات مفیده؟ آیا آب کرنبری پروستات رو کوچک میکنه؟ و سوالات بیشتری رو در این زمینه پاسخگو خواهیم بود. اما اولین سوال، بهترین نوشیدنی برای بزرگی پروستات چیست؟ هم چای سبز و هم چای هیبیسکوس جزو بهترین نوشیدنی ها برای سلامت پروستاته. هر دو نوع چای حاوی آنتی اکسیدان های قوی هستند. مطالعات نشان میدهند که چای سبز میتونه به جلوگیری از تشکیل سرطان پروستات کمک کنه و همچنین ممکنه رشد سرطان تهاجمی پروستات رو هم کاهش بده. آیا با بزرگ شدن پروستات می توانید عمر طولانی داشته باشید؟ بزرگ شدن پروستات ممکنه زندگی رو مختل کنه، اما با مراقبت صحیح و پیشگیری درست با مکمل ها این امکان برای اکثر مردان وجود داره که علائم بزرگی پروستات رو به حداقل برسونند و با بزرگ شدن پروستات به مرور زمان به راحتی زندگی کنند. چه مدت طول میکشه تا پروستات بزرگ شده کاهش بیابد؟ در طی چندین ماه سیستم ایمنی بدن بافت مرده پروستات رو دوباره جذب میکنه و اون رو با بافت اسکارد جایگزین میکنه. بافت اسکارد به آرامی منقبض میشه و در نتیجه پروستات کوچک میشود. در طی 6 ماه پروستات 20 تا 40% کوچک میشه و در نتیجه تکرر ادرار بهتر و کمتر میشود. آیا زنجبیل برای پروستات مفیده؟ زنجبیل در مسیرناژ 5 آنزیمی که باعث رشد سرطان میشه موثره. به کاهش خطر ابتلا به سرطان و حتی به کوچک شدن تومورهای پروستات کمک میکنه. در تعدادی از مطالعات مشخص شده که زنجبیل بر سلولهای سرطانی پروستات از طریق تضعیف رشد سلولهای سرطانی تأثیر میذاره. آیا آب کرنبری پروستات رو کوچک میکنه؟ آب کرنبری و زغال اخته به دلیل تأثیر مفیدی که میتونه بر علائم عفونت دستگاه ادراری داشته باشه شناخته شده هستند و برای مبتلایان به بزرگی پروستات نیز مفیدند. آیا سیر میتونه بزرگی پروستات رو درمان کنه؟ سیر دارای اثرات ضد التهابی، ضد سرطانی و آنتی اکسیدانی شناخته شده است. به این دلیل اثرات سیر و فراورده های اون برای درمان سرطان پروستات و تسکین علائم بزرگی پروستات برای سالها مورد استفاده قرار گرفته. چه عوامل و داروهایی میتونه بزرگی پروستات رو بدتر کنه؟ برخی از علائم مانند هوای سرد یا در نتیجه استرس فیزیکی یا احساسی بدتر بشن. برخی از داروهای بدون نسخه نیز میتونه بزرگی پروستات رو بدتر بکنه، مانند دیفنهیدرامین، بنادرین، پسودوفالین، سودافت و اسپری آکسیمتازولین. چه آب میوه‌ای به پروستات کمک میکنه؟ به عنوان مثال در برخی از مطالعات بر روی مردان مبتلا به سرطان پروستات که افزایش سطح آنتیژن اختصاصی پروستات بالایی داشتند، محققان دریافتند که نوشیدن آب انار یا مصرف عصاره آب انار به طور قابل توجهی سرعت افزایش PSA و زمان 2 برابر شدن PSA رو کاهش میده. چگونه میتوانم به طور طبیعی پروستات خود رو بهبود ببخشم؟ 8 نکته زیر برای سلامت بهتر پروستات ضروری است. اول، وزن متعادل متناسب با سن و قد خود را حفظ کنید. چاقی با چندین مشکل سلامت پروستات از جمله سرطان پروستات مرتبطه. 2. سبزیجات بیشتری بخورید. 3. مصرف گوشت قرمز رو کاهش دهید. 4. به طور منظم ورزش کنید. 5. روزانه هیدراته و آب کافی بنوشید. 6. استرس رو مدیریت کنید. و 7. سیگار نکشید. بهترین ادویه برای جلوگیری از بزرگ شدن پروستات چیست؟ مخلوط ادویه‌های زیر برای سلامت پروستات مفیدند. 6 قسمت گشنیز، 6 قسمت رازیانه، 3 قسمت زیره،
یک قسمت شنبلیله و یک قسمت زردچوبه. تمام این مواد رو با همدیگه مخلوط میکنید و همراه با آب جوش 1 استکان در روز میل کنید. 3 نوع آجیل مفید برای پروستات کدامند؟ دانه‌های کدو تنبل و به خصوص آجیل برزیلی سرشار از روی هستند که برای سلامت باروری بسیار مفیدند. مغزها مانند گردو و بادام حاوی ویتامین ای و کلسیومند که از سرطان پروستات جلوگیری می‌کنند. چه غذاهایی برای کوچک کردن غده پروستات مفید هستند؟ اضافه کردن مواد غذایی زیر برای پیشگیری بزرگ شدن پروستات مفید میباشند. دانه‌های کنجد، ماهی سالمون، فلفل دلمه‌ای، گوجه فرنگی، آووکادو، سبزیجات و توفود. چه غذاهایی باعث تحریک پروستات میشن؟ غذایی که باید از آن اجتناب کنید عبارتند از گوشت قرمز و فراورده شده، لبنیات پرچرب، الکل و چربی‌های اشباع شده. آیا آووکادو برای بزرگ شدن پروستات مفیده؟ این میوه مغذی مملو از چربی‌های سالم ضد التهاب، ویتامین ای، آنتی اکسیدانی، فیبر و بتا سیتوستروله که علائم ادراری مرتبط با هیپوپلازی خوشخیم پروستات رو به حداقل میرسونه. آووکادو سیر کننده مناسبی است و میتوان در همه غذاهای خوش‌طعم و دسرهای سالم مصرف کرد. آیا تخم مرغ باعث تحریک پروستات میشه؟ یک مطالعه منتشر شده در شماره اورولوژی که ارتباط بین غذا و افزایش بروز علائم بزرگی پروستات رو بررسی کردند نشان داد که خوردن تخم مرغ و مرغ علائم رو افزایش میده. بنابراین در صورت امکان باید استفاده از گوشت مرغ رو محدود کرد و در موارد حاد بیماری شدیدتر از مصرف آن اجتناب کنید. آیا برنج برای پروستات مفیده؟ برنج مخصوصا نوع سفید اون به علت نداشتن ارزش تغذیه‌ای و نشاسته فراوان آن مورد توجه محققان نمی باشد. در عوض متخصصین علم تغذیه توصیه می کنند جایگزین کردن غلات کامل برای داشتن پروستات سالم، مخصوصا غلات غنی از فیبر مانند جو، برنج قهوه‌ای و کینوا ضروری می باشد. آیا مرغ برای پروستات مفیده؟ مطالعه همچنین نشان می‌دهد که خوردن مرغ و بوقلموهایی که تحت هورمون و آنتیبیوتیک و استروئید پرورش یافته‌اند رو مضر تشخیص داده‌اند. اما مصرف مرغ و بوقلمو بدون هورمون و آنتی استروئید ممکنه خطر ابتلا به سرطان پیشرفته پروستات رو کاهش بده. آیا هویج به پروستات کمک میکنه؟ برخی از مطالعات ارتباطی بین آلفا کاروتن، ماده مغذی موجود در هویج، و کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات رو پیدا کردند. مطالعات نشان داد که خوردن یک هویج متوسط در روز یا نوشیدن آب هویج تازه مفید می باشد. آیا کنسرو ماهی، تن ماهی برای پروستات مفیده؟ ماهی‌های چرب مانند سالمون، تون، ساردین، شاهماهی، قزلالا و ماهی خالمخالی دارای اسیدهای چرب امگا 3 هستند که نشان داده شده است که التهاب رو کاهش میدن و میتونن پیشرفت بزرگی پروستات رو کاهش بدند. آیا خیار برای پروستات مفیده؟ خیار حاوی پلیفونیل هایی است که به کاهش خطر ابتلا به سرطان سینه، رحم، تخمدان و پروستات کمک میکنه. دارای مواد مغذی گیاهی به نام کورکورپیتاسین هستند که خواص ضد سرطانی دارند. آیا سس مایونز برای پروستات مفیده؟ یک گزارش ارتباط بین بیماری تشخیص سرطان پروستات و مصرف چربی‌های اشباع شده از جمله گوشت قرمز و محصولات پرچرب لبنی رو نشون میده و اضافه میکنه که کاهش یا حذف کامل گوشت قرمز، شیر پرچرب و سایر محصولات لبنی مانند کره، سس مایونز و سس‌های مخصوص سالاد عامل مؤثری از پیشگیری به بیماری پروستات میباشند. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات و تجربیات خودتون رو هم
در پایین این ویدیو برامون بنویسید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت